نبین توی خرابه آب آسمونا جای منه، من دختر شاعم و دنیا واسه بابای منه. نبین الان گرسنمه، عالم روزی خورمه، دختر شامی من ملک مراقبه چادرمه، دستی به جد ابوالفضل 3 سال آزگاره، رقصتشونه کردمه، موی منو نداره اما آتیش خیمه دور دید چشه عمومو غروب روز آشورا اگه سوزونده مومو کجا بودی؟ مو داشتم تا کمرم، کجا بودی؟ دستش بود زیر سرم مثل پروانه ها میگشت دور و برم. آی دختر شامی، آی دختر الله، نبین گوشم پاره شده بدون گوشواره نبود، یادش بخیر البنین گوشوارم و خریده بود. چشم سیاهی میره و چند روز دشوار میبینم، تا رو به رو نشستی اما تو رو هم تار میبینم. یه شب میونه صحرا افتادم از رو ناغم، از قافله چموندم، زجر اومد سراغم، زجر اومد سراغم. کجا بودی؟ همین قافله نداشت، کجا بود؟ دختر شامی پاها آبله نداشت، روی دستان جای سلسله نداشت. آی دختر شامی